خب برای بررسی اهمیت سفر حامد کرزی به واشنگتن گفتگوی داریم با آقای ماروین واینبام، تحلیلگر مؤسسه خاورمیانه در واشنگتن، درباره سفر رئیس جمهور افغانستان به آمریکا. آقای واینبام، درود به شما، خوش آمدید. تکیو. آقای واینبام، اخبار بسیار جالبی هست این که آقای ایکنبری به همراه حامد کرزی به واشنگتن آمد در پرواز، آقای هولبروک به ملاقات در واقع به استقبال ایشون رفت در فرودگاه، دو روز تمام وزیر خارجه و رئیس جمهور برنامه ملاقات با آقای کرزی رو دارن. شما تفاوت رویکرد واشنگتن رو، دولت آقای اوباما رو، بعد از انتقادهایی که از فساد در دولت کرزی مطرح میشد و حتی احتمال لغو این سفری که امروز در واقع آغاز شده رو چطور میبینید؟ این تفاوت روی کرد دولت اوباما رو نسبت به آقای کرزی؟ سفر به واشنگتن، سفر حامد کرزی به واشنگتن و وزرای وی اهمیت دارد، از آن روی که پیش از این اگر ایشان سفری این چنین می داشت، در واقع خیلی تحت فشار بود برای آنکه نشان دهد که چگونه می خواهد اصلاحات ایجاد بکند. اما چندی پیش، همین مدت کوتاهی پیش، شرایط بسیار بدی ایجاد شده بود بین افغانستان و آمریکا، اما اکنون اون مرحله را پشت سر گذارده اند و با نرمش بیشتری این رابطه ادامه دارد و به این ترتیب این سفر مجالی خواهد بود برای ایجاد پل‌های بیشتر میان دو کشور و در واقع به نحوی تلطیف سیاسی رابطه میان دو کشور و برقرار کردن روابطی بهتر توأم با احترام متقابل بیشتر میان دو کشور. من فکر میکنم که در این سفر شرایط برای این زمینه فراهم خواهد شد و ما خواهیم دید که این اتفاق میفته. آقای واینبام، چقدر اشاره کردید به اینکه آقای کرزی هم تلاش خواهد کرد موضع خودش رو کمی تعدیل بکنه، ولی که از اهدافی که خود شما هم در چند روز پیش در مطلبی اشاره می‌کنید این که آقای کرزی تلاش می‌کنه این مذاکرات صلح رو با عناصر طالبان به پیش ببره، واشنگتن رو مجاب بکنه از اینها حمایت بکنه، به رغم دستگیری‌هایی که سران طالبان در پاکستان از سوی آمریکا این دستگیری‌ها انجام گرفته. شما تاکید می‌کنید که افغانستان در واقع به دنبال یک رویکرد عملگرایانه و در سیاسی، در صورتی که پاکستان نگاه استراتژیک داره به این مسئله. توضیح بدید که منظورتون چیست؟ اختلاف نظرهایی در این زمینه وجود خواهد داشت. در گفتگوها یکی از موارد اصلی متمرکز خواهد بود بر تلاش‌های پرزیدنت کرزی برای گفتگو با طالبان و تعامل با اونها که به شکلی دو جانبه همین کار رو انجام میده، هم در واقع به روش چانه‌زنی از طریق مذاکره با سران طالبان و همچنین از طریق تلاش برای در حقیقت جمع کردن یا گردآوردن سران طالبان و ایجاد یک پارچگی. اما این در حالی است که ایالات متحده علل اصول نسبت به چنین تلاش‌هایی بدبین است و بران است که دولت پرزیدنت کرزی آنچرا که لازم است یا آنچرا که در واقع کافی است، آنچرا که کافی است انجام نمی‌دهد در مورد طالبان در خاک افغانستان و در واقع این که و در واقع اون چه که مطرح است از سوی مقام‌های طالبان این است که در چارچوب قانون اساسی افغانستان است که میتوانند به هر حال وارد تعامل یا برخوردی از هر نوع با طالبان بشوند. اما اختلاف عقیده عمده‌ای که میان پرزیدنت کرزی و دولت وی با دولت ایالات متحده وجود دارد آن است که هنوز زمان
و لحظه تاریخی مناسب برای گفتگو با سران طالبان فرا نرسیده است و برای یک پارچگی با طالبان نیز فرا نرسیده است و آنچه که دولت ایالات متحده بر آن پای می فشرد آن است که باید اکنون تلاش برای اجتناب کردن و دوری ورزیدن وجود داشته باشد. این کار رو باید انجام داد در حال حاضر نسبت به طالبان و بعد با فاصله یافتن بیشتر از اونها در موقعیت و مجالی دیگر که مناسب باشد باید صحبت از یک پارچگی دولت کرزی با نیروهای طالبان به میان آورد. بنابراین در واقع عمده اختلاف عقیده‌ای که میان دولت آمریکا و پرزیدنت کرزی وجود دارد در زمان در واقع در گزینش لحظه تاریخی مناسب و نقطه عطف رابطه با طالبان و تعیین استراتژی نسبت به اونهاست. آقای مارفن با می تشکر میکنم از شکست مدن بخش را سپاسگزارم.